جناب دکتر کنگلو، شما قرار بود که صحبت قبلیتون راجع به صحبت های آقای بایدن صحبت بکنید که من فکر کنم بینندگان ما مشتاق هستن که نظرات شما راجع به نطق آقای بایدن دیروز و احتمالا تحریم هایی که امروز گذاشته شده از شما بشنوند. برای سخنرانی آقای بایدن توی مجمع عمومی چند قسمت داشت. قسمت اصلیش و طولانی ترین قسمتش تخصیص داده شده بود به سیاست های آمریکا در قبال روسیه. رؤوس بسیار بسیار پررنگی رو و واضحی رو ایشون مطرح کردن در رابطه با سیاست آمریکا در قبال روسیه و کسانی که کوچکترین شکی داشتن که آمریکا در قبال روسیه موضع بسیار سفت و سخت و مردانه و جانانه میگیره، دیدن از زبان رئیس جمهور آمریکا، شنیدن که آمریکا عزمش رو جزم کرده که اجازه نده روسیه در اوکراین برنده بشه. به نفع منافع استراتژیک آمریکا نیست که روسیه برنده بشه، به نفع منافع آزادی خواهان دنیا نیست که روسیه برنده بشه. این اتحاد نامیمونی که بین روسیه و چین به وجود اومده، نظامیش یعنی بال نظامی این اتحاد از جانب روسیه و بال اقتصادیش از جانب چین و جمهوری اسلامی به اتحاد و به پشتیبانی این دو مینازه، آمریکا واقعا نشون داد که این هر دو با وجود موفقیت‌های اقتصادی چین و با وجود اینی که روسیه یکی از بزرگترین زرادخانه‌های نظامی و هسته‌ای دنیا رو داره، با وجود همه اینا همگان دیروز دیدن که رئیس جمهور آمریکا این ببرها رو کاملا تو خالی بودنشون رو به دنیا نشون داد و نشون داد که آمریکا چه قصدی برای معامله کردن با اونها داره و آمریکا به شدت در مقابل روسیه خواهد ایستاد و اجازه نخواهد داد که اوکراین شکست بخوره. تعهدات نظامی، اقتصادی، سیاسی که آمریکا به دولت اوکراین داده کاملا واضحه. تا به امروز آمریکا 25 میلیارد دلار به اوکراین در ظرف 9 ماه کمک اقتصادی کرده، کمک نظامی کرده، کمک کارشناسی کرده و تمام این کارشناسان نظامی که الان حضور دارن در حقیقت جنگ رو دارن توی اوکراین به پیش میبرن و نقشه های جنگی رو و آموزش های نظامی لازم رو برای استفاده از سلاح های بسیار پیچیده ای که آمریکا داره به طور منظم در اختیار اوکراین میذاره، تمام اینا این تعهدی رو که امریکا به صلح جهانی، به برقراری لیبرال دموکراسی و اشاعه دموکراسی در سراسر جهان داره و ایستادن جلوی گردن کلفت‌ها و آدمایی مثل پوتین و شی جین پینگ و خامنه ای، کاملا نشون داد که در این مورد آمریکا جدیه و به هیچ وجه به قیمت اقتصادی یک همچین مقاومتی در مقابل این جنایتکاران تاریخ فکر نمی‌کنه. قسمت دوم بحث آقای پوتین در رابطه با چین بود و در رابطه با این که آمریکا درباره چین هم بسیار جدیه که اجازه نده که چین مبادا درس اشتباهی از جنگ اوکراین بگیره و خیال خامی در سر نسبت به تایوان داشته باشه و اینو روشن کرد که آمریکا به کمک تایوان خواهد آمد با تمام توان و تمام قوا و اجازه نخواهد داد که دولت چین بخواد دست درازی بکنه به تایوان و این هم فکر میکنم بسیار نتایج بسیار خوبی در آینده خواهد داشت و جلوی یک واقعه، یک فاجعه جهانی رو در صورتی که محاسبات غلطی رهبران چین بکنن در رابطه با تایوان میتونه جلوی محاسبه غلطی که قیمتهای بسیار گزافی برای دنیا خواهد داشت بگیرن. مثلا الان با وجود اینکه ما میبینیم که روسیه داره در اوکراین شکست میخوره، ولی با وجود این در ظرف همین 9 ماهی که جنگ ادامه داشته ما چیزی حدود واقعا شاید چندین صد درصد قیمت‌ها در سراسر دنیا بالا رفته، مخصوصا قیمت‌های حامل‌های انرژی که میتونه به شکوفایی اقتصادی دنیا صدمه بزنه. ما میدونیم که کشورهای مدرن و کشورهای دموکراتیک و کشورهای آزاد درآمدهای اقتصادی خودشون صرف اطلاع جامعه انسانی خودشون و استعدادهای جامعه انسانی خودشون میکنن و هرچی که پول از چرخه اقتصادی و توسعه انسانی خارج بشه و به مخارج نظامی تخصیص داده بشه در حقیقت بر علیه منافع بشره و متاسفانه این کاری که پوتین کرد و ما مجبوریم، یعنی ما منظورم جامعه جهانی مجبوریم در مقابلش بیستیم و خوشبختانه به رهبری آمریکا
سفت و سخت جلوی پوتین ایستادیم، سفت و سخت جلوی چین ایستادیم. آمریکا به نظر میرسه که داره یک طلاق اقتصادی رو با چین تجربه میکنه و تعداد زیادی از شرکت‌هایی که تکنولوژی‌های بسیار پیشرفته و تکنولوژی‌های استراتژیک دارن، مثل شرکت‌های سازنده پردازشگرهای کامپیوتری، شرکت‌های سازنده مواد دستگاه‌های الکترونیکی بسیار پیشرفته، اینا رو آمریکا به دستور مستقیم ریاست جمهوری، نه فقط یک ریاست جمهوری بلکه ریاست جمهوری‌های متفاوت آمریکا، این کارخونه‌ها دارن از چین خارج میشن. الان در آمریکا برنامه ساختن 5 تا کارخانه حدود 10 تا 20 میلیارد دلاری در ایالت‌های مختلف، در آریزونا، در نوادا، در تگزاس، در اوهایو وجود داره که کمپانی‌های مانند کمپانی اینتل، مانند کمپانی TSMC، تایوان سمی‌کاندکتور مانیفکتچرینگ کورپوریشن و کمپانی فاکسکان و کمپانی‌های دیگه‌ای که پردازشگرهاشون رو توی چین می‌ساختن، همگی شرکت‌هاشون رو به آمریکا منتقل کردن و کارهای سازندگیشون رو در آمریکا دنبال خواهند کرد، برای اینکه آمریکا نمیتونه اجازه بده که صنایع حساسش خارج از مرزهای خودش وجود داشته باشه. صنایع دیگه مثل صنایع اتومبیل سازی، صنایع هواپیما سازی، صنایع هوافضا و صنایع شیمیایی هم همینطور، مخصوصا صنایع داروسازی، اونها هم آمریکا یک جد و جهد بسیار بسیار وسیعی رو شروع کرده که تمام قابلیت ساخت تمام تکنولوژی ها و وسایل و دستگاه های حساس رو در درون مرزهای آمریکا داشته باشه، صرف نظر از هر نوع ملاحظه اقتصادی که مثلا داشتن یک کارخونه توی هند یا توی چین یا توی ویتنام میتونه سوداوری داشته باشه برای اون شرکت ها. اینا یک ملاحظات امنیتی سیاسی رو بر فرق ملاحظات اقتصادی قرار دادن و اجازه نمیدن که دیگه اتفاقی شبیه اتفاق 30-40 سال گذشته که شرکت های زیادی از اروپا و امریکا به چین رفتن، یه همچین اتفاقی بیفته. و اینم به نظر من یک نکته بسیار مهمی بود. نکته بعدیش در مورد ایران بود که گفت که به جدیت گفت که ما هرگز به جمهوری اسلامی اجازه نخواهیم داد که سلاح هسته‌ای داشته باشه و این رو جمهوری اسلامی به قول آمریکایی‌ها میتونن ببرن بانک بذارن تو حسابشون، برای که حرف رئیس جمهور آمریکا بسیار بسیار جدی بود و در این مورد هر دو حزب آمریکا سر هر چی با هم دیگه اختلاف داشته باشن، سر این موضوعی که نمیذارن و این تعهدی که نسبت به امنیت اسرائیل دارن و تعهدی که نسبت به بازدارندگی جمهوری اسلامی برای تصاحب سلاح هسته‌ای دارن، در این مورد هیچ خللی و هیچ تفاوت نظری بین احزاب آمریکا وجود نداره. و به نظر من این سه تا قسمت اصلی سخنرانی آقای بایدن که بذاریم کنار هم دیگه، نشون میده که ما چه دنیایی رو در سال آینده و سالهای آینده خواهیم داشت.